چند ساله که جوشکاری؟ 2 سال پیش خوب جوشکاری میکردم. به عنوان- که میدادم و قبول نداشتم. آها جوشکار بود که میدی قبول داری؟ الان قبول دارم. مشکل کجا بود؟ مشکلم تو تنظیمات بود و تو زاویه‌های دست. الان اوکی شدی؟ الان. چقدر طول کشید؟ کلا 6 ساعت. 6 ساعت زمان برد که تو یه سری تکنیک‌ها رو یاد گرفتی، درسته؟ الان از خودت راضی؟ بعد الان جوش دادی مثل باقلوا. آره الان هم میگمگ تو جوش دادی مثل باقلوا، هم تیگ تو بله. با لبات بازی صدقه میکنه. سر شما مهندس. اختیار داری، خودت همت کردی، خودت تلاش کردی. سلامت.